سلام به همراهای مجموعه از تریک آکادمی. من هانی عضوی از این مجموعه هستم و توی این ویدیو میخوام سایت کوین مارکت کپ و جزئیات اون رو به طور کامل به شما معرفی کنم و بهتون آموزش بدم که چطور توی این وبسایت ثبت نام کنین. این ویدیو خیلی کاربردی و مهمه و بهتون پیشنهاد میکنم تا آخر این آموزش با ما همراه باشید. کوین مارکت کپ یکی از سایت‌های خیلی مهم و پرکاربرد در خصوص تحلیل تکنیکال و فاندامنتال ارزهای دیجیتاله. این سایت بزرگترین و کاملترین مرجع برای انواع ارزهاست و اطلاعات کامل و کافی رو در مورد قیمت ارزهای جدید، تغییرات ارزها، صرافی‌ها و جزئیات دیگه‌ای که مربوط به ارزهاست رو به طور رایگان در اختیار کاربرانش قرار میده. خب بریم که قسمت‌های مختلف سایت کوین مارکت کپ رو با هم بررسی و اصطلاحات اون رو بهتون معرفی کنم. همونطور که می‌بینید این صفحه اصلی سایت کوین مارکت کپه. در نوار بالایی که در صفحه اصلی قرار داره یه سری از اصطلاحات رو می‌بینید. کریپتو تعداد ارزهای دیجیتالی که توی این سایت پشتیبانی میشن رو نشون میده. مارکت کپ حجم بازار ارزهای دیجیتال رو مشخص میکنه. والیوم 24 ساعته حجم معاملات رو در 24 ساعت گذشته به ما نشون میده. دامینرز مشخص میکنه که ارز سلطه‌گر یا ارزی که بیشترین حجم بازار رو به خودش اختصاص داده کدومه. در وسط این صفحه ما سه تا کادر میبینیم. تریدینگ. در این قسمت میتونیم ارزهایی که بیشتر از همه مورد توجه قرار گرفتن و ترند شدن رو ببینیم. با کلیک روی گزینه مور میتونیم ارزهای بیشتری رو مشاهده کنیم. بیگست گینر. میتونیم لیست توکن هایی که بیشترین سود رو در 24 ساعت گذشته داشتن در این قسمت ببینیم. همونطور که میبینید ارزها بر اساس میزان سوددهی اونها مشخص شدن. ریسنتلی ادد. با انتخاب این گزینه میتونیم ارزها و توکن هایی که به تازگی در کوین مارکت کپ لیست شدن رو ببینیم. ارزهای دیجیتال بر اساس حجم بازار در کوین مارکت کپ دسته‌بندی میشن. در قسمت نیم همونطور که مشخصه اسم ارز رو میتونیم ببینیم. پرایس قیمت در لحظه یک ارز رو که به صورت میانگین در صرافی‌ها گزارش میشه نشون میده. در بخش بعدی میتونیم ببینیم که هر ارز نسبت به روز گذشته خودش چقدر رشد داشته و یا کاهش پیدا کرده. در قسمت 7 روز میتونیم تغییرات قیمت یک ارز رو طی 7 روز گذشته ببینیم. مارکت کپ حجم بازار هر ارز رو به صورت مجزا نمایش میده. در بخش 24 ساعت والیوم هم مقدار پولی که برای هر ارز به صورت مجزا معامله شده مشخص میشه. سرکیولیتینگ ساپلای مقدار کل کوین ها و یا توکن هایی که یک ارز داره رو مشخص میکنه. در قسمت آخر لست وندیس هم میتونیم نمودار هر ارز رو طی 7 روز گذشته ببینیم. به طور مثال ما توی این ویدیو ارز اتریوم رو در کوین مارکت کپ بررسی میکنیم. برای بررسی اون ارز اتریوم رو که در حال حاضر در رتبه دوم کوین مارکت کپ قرار داره انتخاب میکنیم. با ورود به صفحه اتریوم میتونیم اطلاعات اون مثل رنگی که در کوین مارکت کپ داره، قیمت ارز، تغییراتش در 24 ساعت گذشته و سقف و کف قیمت روزانه رو بررسی کنیم. در سمت چپ صفحه در بخش وبسایت میتونیم سایت‌های رسمی مرتبط با پروژه اتریوم رو ببینیم. با استفاده از اکسپلورر میتونیم لینک‌های تراکنش اتریوم رو چک کنیم. در بخش کامیونیتی انجمن و شبکه‌های اجتماعی که راجع به اتریوم بحث و تبادل میکنن نشون داده میشه. با انتخاب گزینه چت میتونیم در گروه‌های گفتگوی آنلاینی که در خصوص اتریوم تبادل میکنن عضو بشیم. در قسمت سورس کدهای پروژه اتریوم مشخص شده و در بخش وایت پیپر هم میشه نقشه راه و برنامه ارز اتریوم رو ببینیم. خب با اسکرول کردن یه مقدار میایم پایین‌تر و این بخش رو مشاهده میکنیم. اوورویو. در این قسمت نمودار ارز اتریوم نمایش داده میشه. شما میتونین بازی این نمودار رو به دلخواه خودتون تغییر بدین. در این صفحه قسمت پرایس حجم معاملات رو با توجه به زمانی که خودمون در چارت مشخص کردیم تا زمان فعلی بهمون نشون میده. مارکت کپ نمودار حجم معاملات رو از زمانی که مشخص کردیم تا زمان فعلی نمایش میده. اگه گزینه تریدینگ ویو رو انتخاب کنین مستقیم به سایت تریدینگ ویو منتقل میشین. مارکت. با انتخاب این گزینه ما میتونیم لیست صرافی هایی که ارز اتریوم رو پشتیبانی میکنن و میتونیم برای خرید و فروش ارزها ازشون استفاده کنیم ببینیم. توی این قسمت در بخش سورس اسم صرافی ها رو میتونیم ببینیم. پرز جفت ارزهای معاملاتی رو نشون میده. پرایس نرخ ارز اتریوم رو مشخص میکنه. در قسمت بعدی میتونیم عمق بازار رو با 2% منفی و 2% مثبت مشاهده کنیم. والیوم سهم حجم معاملاتی اتریوم رو نمایش میده. در قسمت بعدی درصد حجم معاملات ارز اتریوم در اون صرافی مشخص شده. کانفیدنس به ما نشون میده که میزان خرید و فروش در صرافی از لحاظ حجم و اعتماد به اون چقدره. هر چقدر صرافی های بیشتری از توکن یا ارز برای معامله پشتیبانی کنند، ارز پشتوانه معاملاتی بهتری داره و بیشتر میتونیم روی خرید و فروش اون حساب باز کنیم. این بخش 3 قسمت داره: اسپات، پرپچوال و فیوچرز که با انتخاب هر کدوم میتونیم ببینیم اتریوم
در هر کدوم از بازارها با چه قیمتی و چه حجم معاملاتی مبادله میشه. هیستوریکال دیتا میتونیم نوسانات قیمتی هر ارز رو در بازه‌های زمانی اعلام شده و سقف و کف قیمتی که اتریوم در روز تجربه کرده رو در این قسمت ببینیم. به طور مثال توی این صفحه میتونیم ببینیم که در تاریخ 9 اکتبر 2021 این ارز چه قیمتی داشته، بیشترین قیمتی که این ارز در روز تجربه کرده چه مقدار بوده، کمترین اون چند دلار بوده و با چه قیمتی در روز بسته شده. به طور کلی در این قسمت شما میتونید اطلاعات کامل از قیمت یک ارز رو در تاریخ‌های مختلف بررسی کنید. پروژکت اینفو توی این بخش میتونیم اطلاعات پروژه مثل افرادی که در توسعه یک ارز نقش داشتن و شرکت‌هایی که روی این پروژه سرمایه‌گذاری کردن رو مشاهده کنیم. به طور مثال ما توی این صفحه میتونیم یکی از اشخاصی که در توسعه اتریوم نقش داشتن مثل ویتالیک بوترین رو ببینیم که بنیانگذار اتریوم بوده. در پایین صفحه میتونیم اسم شرکت‌هایی که روی پروژه اتریوم سرمایه‌گذاری کردن و تاریخ تأسیس اونها رو مشاهده کنیم. اگه قصد خرید و فروش و یا هولد کردن یک ارز داشته باشیم، بررسی این بخش میتونه کمک زیادی به ما بکنه. والت لیست کیف پول‌هایی که ارز اتریوم رو ساپورت میکنن در این قسمت میتونیم ببینیم. مثلا خرید و فروش اتریوم در کیف پول‌های لجر، متاماسک، تراس والت، اتمیک و غیره پشتیبانی میشه. انتخاب یک والت مناسب برای خرید و فروش ارز یکی از نکات ضروریه که حتما باید مد نظر داشته باشیم. خب در این بخش کیف پول‌های اتریوم به شما معرفی شد. شما میتونید راجع به این کیف پول‌ها تحقیقات لازم رو با عمل بیارید و مناسب ترین اونها رو برای خرید و فروش ارزتون انتخاب کنید. نیوز میدونین که در حال حاضر اخبار ضد و نقیض زیادی در کانال‌های تلگرام یا اینستاگرام پخش میشه که ممکنه خیلی از اونها صحت نداشته باشه. در بخش نیوز کوین مارکت کپ میتونید اخبار روز دنیا رو در خصوص ارز مد نظرتون ببینید. اخبار این بخش میتونه کمک زیادی برای تحلیل‌های فاندامنتال شما داشته باشه، چون با توجه به اخبار مثبت در خصوص یک ارز میتونید به افزایش نرخ اون بعد از انتشار خبر امیدوار باشید و یا در صورت اعلام خبر منفی احتمال ریزش قیمت رو بدید. سوشال در این بخش لیست شبکه‌های اجتماعی رسمی یک ارز نمایش داده میشه. با بررسی این قسمت ما میتونیم سریعتر از آخرین تحولاتی که روی پروژه توسط توسعه دهنده ها انجام میشه آگاهی پیدا کنیم. ریتینگز با کلیک روی گزینه ریتینگز میتونیم امتیازدهی ارز اتریوم رو مشاهده کنیم. با اسکرول به انتهای صفحه میایم. خب ما اینجا میتونیم امتیازهایی که به ارز اتریوم داده شده رو ببینیم. توجه داشته باشید که بالاترین امتیاز عدد 10. گزینه اول امتیاز ارز در خصوص فرصت سرمایه گذاریه که امتیاز این مورد برای اتریوم 9. امتیاز زمینه شبکه این ارز برای توسعه فناوری در اینجا 7.5. به ترتیب امتیاز ساختار اکوسیستم اتریوم 9.5، اعتبار تیم اصلی 8، عملکرد اختصاصی 8، توسعه توکن شکل گرفته در شبکه اتریوم 6.5 و میزان پیشرفت نقشه راه هم 6.5. آنالیز با استفاده از این گزینه میتونیم شاخصهای حرص و طمع رو در خصوص ارز اتریوم ببینیم. وضعیت سبز رنگ میزان تقاضای خریدارها رو برای خرید ارز نشون میده. هر چقدر عقربه به سمت سبز نزدیکتر باشه وضعیت صعودی رو مشخص میکنه، چون تقاضا برای خرید بیشتره. اما وقتی عقربه به سمت قرمز باشه یعنی افراد زیادی در حال فروش این ارز هستن. اگر هم عقربه وسط باشه وضعیت خرید و فروش رو خنثی نشون میده. پرایس استیمیتس با انتخاب این گزینه میتونیم پیش بینی قیمت ارز مد نظر رو در بازه زمانی مشخص شده ببینیم. تعداد رأی بیشتر مبنی بر تایید و صحت اونه که توسط کاربرا انجام میشه. هر تحلیلی که بیشترین رأی رو آورده باشه احتمال بیشتری برای درست بودنش وجود داره. مثلا در خصوص این پیش بینی 65814 کاربر تاییدش کردن. یعنی احتمال اینکه این پیش بینی محقق بشه زیاده. خب تا اینجا ما بخش‌های مختلف سایت کوین مارکت کپ رو بهتون معرفی کردیم و در ادامه ویدیو می‌خوایم مراحل ثبت نام توی سایت کوین مارکت کپ رو بهتون توضیح بدیم. ثبت نام توی این سایت خیلی راحته و تمامی افراد میتونن به صورت رایگان با انجام چند مرحله ساده در اون عضو بشن. برای عضویت باید در بالای صفحه سمت راست روی گزینه ساین آپ کلیک کنیم. در صفحه بعدی که برامون باز میشه باید یک ایمیل معتبر و پسورد به دلخواه وارد کنیم، تیک رو فعال کنیم و روی کرییت ان اکانت بزنیم. بعد از اون وارد صفحه میشین که به شما میگه ایمیلی برای تایید حساب به ایمیل شما ارسال شده که باید تاییدش کنیم. ایمیلی که برامون ارسال میشه به این صورته. باید روی گزینه کلیک هیر تو وریفای اکانت بزنیم تا اکانت ما تایید و وارد صفحه اصلی سایت بشیم. خب ببینید که کوین مارکت کپ به شما اعلام میکنه که ثبت نام شما با موفقیت انجام شده. دیدین که با انجام چند مرحله ساده و به راحتی تونستین در سایت کوین مارکت کپ ثبت نام کنید.
امیدوارم که تماشای این ویدیو براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کرده باشین. اگه سوالی در خصوص این ویدیو داشتین حتما با ما در میون بذارین تا در اسرع وقت به پرسشات شما پاسخ بدیم. همچنین میتونید این ویدیو رو با ذکر منبع برای تمامی افرادی که میدونین در حوزه خرید و فروش ارزهای دیجیتال فعالیت میکنن بفرستین تا اطلاعات کامل تری در این خصوص داشته باشن. در آخر هم میتونین جهت حمایت و دسترسی به بیش از 10 ویدیوی آموزشی در خصوص ارزهای دیجیتال کانال یوتیوب آستریک آکادمی رو دنبال کنید. ممنون از اینکه همراهمون بودین.